ساکت. تو کی هستی؟ چرا من آوردی اینجا؟ از من چی میخوای؟ کی هستی؟ هم میخواستم تو این وضعیت ببینمت، همین که میخواستم با خواهرت کلی خوش بگذرونم. هر دو کارم انجام میشد اما برنامه عوض شد. اینکه تو چطور به خودت اجازه دادی منو بیاری اینجا؟ چطور جرأت کردی؟ دست و پامو باز کن، دست و پامو باز کن تا بکشمت. حالا چرا اینقدر عصبانی میشی دختر؟ قبلا که اینطوری نبودی. من زندگی رو برای جهنم میکنم. چرا من آوردی اینجا؟ ازم چی میخوای؟ تو بابای منو کشتی عوضی. حالا میخوای جون منو بگیری؟ بهت میگم، همشو بهت میگم. فقط بذار امشب بگذره. فردا صبح که بیدار شدیم خودم همه چی رو برات تعریف میکنم که چرا من تو رو آوردم اینجا. فعلا بذار یه امشب رو با هم بگذرونیم. گم شو عقب.